امشب در 24 آمادگی تهران برای مذاکره با واشنگتن همزمان با آرایش جنگی آمریکا در منطقه. انتشار گزارش‌های تازه از غریب الوقوع بودن حملات علیه ایران. وزیر خارجه اسرائیل اما میگه از آغاز مذاکره ایران و آمریکا متعجب نمیشه. طرح جدید در کنگره آمریکا برای حمایت حداکثری از مردم ایران. قانونگذاران به دنبال حمایت منسجم کاخ سفید از مخالفان جمهوری اسلامی. مرگ مسئول اعدام هزاران زندانی سیاسی دهه 60، حسین علی نیری درگذشت. و تشدید جنگ تجاری بین‌المللی با تعرفه‌های جدید آمریکا. آیا جهان در برابر این تصمیم جنجالی ترامپ متحد میشه؟ از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. با استقرار بیشتر نظامیان آمریکا در منطقه و بالا رفتن احتمال حمله مشترک این کشور و اسرائیل به ایران، بعضی رسانه‌های جهانی از افزایش تمایل تهران برای تقویت دیپلماسی و شروع مذاکرات خبر میدن. روزنامه تلگراف در بریتانیا هم به نقل از یک مقام ایرانی نوشته که جمهوری اسلامی شروع به خروج نیروهاش از یمن کرده. پیشتر روزنامه سان در همین کشور از غریب الوقوع بودن حملات گسترده آمریکا و اسرائیل خبر داده بود. ABC نیوز آمریکا هم با اشاره به استقرار 6 بمب افکن B2 در اقیانوس هند نوشته حوثی‌ها در یمن و همینطور ایران پیام‌های هشدارآمیز واشنگتن رو دریافت کردند. در همین حال گیدئون سار وزیر خارجه اسرائیل هم که به فرانسه رفته گفته این کشور مسیر دیپلماتیک رو برای جلوگیری از دستیابی تهران به سلاح هسته‌ای رد نمی‌کنه. افراطی ترین رژیم جهان نباید خطرناکترین سلاح جهان را در اختیار داشته باشه. جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای هدف مشترک فرانسه و اسرائیل. اونچه که مهمه رسیدن به هدفه و هدف اینه که ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه. فکر می‌کنم این یک موضوع مهمه و اجماع بین‌المللی رو هم به همراه خودش داره. البته مسیر دیپلماتیک رو رد نمی‌کنیم. اون چه مهمه رسیدن به هدفه. همونطور که میدونید ما با ایرانی‌ها گفتگو نمی‌کنیم. اونها واضح اعلام کردن که آمادن به صورت غیر مستقیم با آمریکا مذاکره بکنن و من تعجب نخواهم کرد که این مذاکرات آغاز بشه. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، به نظر میرسه که هنوز آرایش نظامی آمریکایی‌ها در منطقه آرایش نظامی جنگی هست، اما چقدر به نظرتون ممکنه که تمام این تهدیدات بصری که دارن به نمایش میذارن به خصوص در دیگو گارسیا و درس‌های اطلاعاتی که به رسانه‌های غربی دارن میکنن برای این باشه که اتفاقا جمهوری اسلامی رو به پای میز مذاکره بکشونن؟ من فکر میکنم که نیروهایی که تا حالا آمریکا فرستاده به منطقه در درجه اول برای قدرت نمایی و برای کشاندن حکومت اسلامی به پای میز مذاکره مستقیم با آمریکا هستش و مسئله درگیری نظامی یا قریب الوقوع بودن درگیری نظامی ها فکر میکنم در احتمالش کمتر باشه، از این نظر که به نظر من هنوز نیروها و امکانات و تجهیزات و سلاح‌هایی لازم هستش به منطقه اعزام بشه تا این اطمینان رو بشه داشت که آمریکا ممکنه آمادگی یک عملیات نظامی گسترده رو در کنار اسرائیل به علیه ایران داشته باشه. هرچند که اعزام 7 فروردین به دیگو گارسیا یک اقدام واقعا غیر سابقه نداشته و خیلی منحصر به فرد هست، فوق‌العاده هست، ولی چیدن این هواپیماها روی کنار باند پروازی و به نظر من گذاشتن بمب‌های سنگرشکن در کنار آنها که عکس‌های ماهواره بتونن به خوبی اونها رو عکس برداری بکنن در حالتی که خب 4 آشیانه هست و میتونن حداقل 4 تا از این هواپیماها رو در داخل آشیانه‌های با تهویه مطبوع قرار بدن، نشون دهنده این هستش که آمریکا میخواد این پیامو به ایران برسونه که ما این توانایی رو در نزدیکی در داخل برد شما داریم که به اهداف
مستحکم هسته‌ای شما حمله بکنیم. ناو هواپیمابر دومی هم به منطقه اعزام شده که یک اسکادران F-35 داره که F-35 هواپیمای پنهانکار راداری هستن که اونها هم میتونن به عمق آسمان ایران نفوذ بکنن و هرچند که یک اسکادران دیگه F-35 به اردن اعزام شده و تعدادی هم هواپیمای A-10، ولی برای اینکه برای یک عملیات گسترده نظامی علیه ایران آمادگی ایجاد بشه، من فکر می‌کنم با وجود اینکه تصمیمی برای حمله زمینی به ایران وجود نخواهد داشت یا وجود نداره، ولی همچنان باید نیروهای نظامی زمینی بیشتری مثل نیروهای ویژه از لشکر 82 هوابرد و صدک هوابرد به منطقه اعزام بشه تا برای شرایط ویژه که پاسخ‌های غیرقابل پیش‌بینی از طرف ایران ممکنه پیش بیاد آمادگی وجود داشته باشه. امکانات پدافندی بیش از آن چیزی که الان اعزام شده به نظر من لازم هست به منطقه اعزام بشه و همچنین هواپیمای جنگنده بیشتر. حالا شاید در این روزها و هفته آینده این اتفاق دقیقاً بیفته و ما باید دقیقاً زیر نظر داشته باشیم جابجایی‌های نظامی رو، ببینیم چه نیروهای بیشتری و چه تجهیزات بیشتری به منطقه اعزام میشه. ولی در شرایط فعلی من فکر می‌کنم هدف اصلی این هستش که یک پیام خیلی جدی به ایران داده بشه و در این حال این امکانات نظامی به تدریج در منطقه مستقر بشه. شما مدت هاست که دارید تحرکات نظامی چنینی رو رصد میکنید، به خصوص در مؤسساتون در واشنگتن. میدونم که سوال دشواری است، اما اگر بخواید یک شرط بندی بکنید که این آرایش نظامی نشان از آستانه شروع یک حمله بزرگ داره یا همونطور که در همین سوال قبلی هم مطرح شد بیشتر نمایشی است برای اهرم‌های بیشتر داشتن در مذاکرات دیپلماتیک، روی کدام سمت این معادله به نظرتون سنگینی بیشتری می‌بینید؟ من فکر میکنم که باید با دقت زیادی تحرکات نظامی و اعزام نیروها و تجهیزات بیشتر در روزها و هفته‌های آینده رو زیر نظر داشته باشیم. اون موقع فکر میکنم با اطمینان بیشتری بشه اظهار نظر کرد، ولی در شرایط فعلی هرچند که اعزام 7 فروند B2 همزمان به پایگاه دیگو گارسیا یک اقدام فوق‌العاده و بدون سابقه پیشین بوده و با وجود اینکه نیروهای بیشتری دارن به منطقه اعزام میشن، ولی آنچه که الان در منطقه هست به نظر من برای یک حمله قریب الوقوع کافی نیست، ولی میشه انتظار داشتش که در آینده، در ظرف یک ماه آینده، در صورتی که نیروها، من تاکید میکنم نیروها و تجهیزات بیشتری به منطقه اعزام بشه، میشه این انتظار رو داشت که دولت آمریکا این انتخاب رو خودش داره آماده میکنه که در صورتی که ایران برای یک مذاکره مستقیم با آمریکا و روی میز گذاشتن تمام مسائل در کنار مسئله هسته‌ای آمادگی نداشته باشه، صرفا این انتخاب نظامی به صورت کاملا قابل اجرا برای رئیس جمهور آمریکا وجود داشته باشه. و بر اساس تجهیزاتی که تا این لحظه به خصوص در دیگو گارسیا میبینید، اگر رویارویی صورت بگیره حجم و بزرگی اون رو چقدر میبینید؟ خب این حملات میتونه خیلی گسترده باشه. اگر این 7 هواپیمای B2 همزمان به اهدافی در داخل ایران حمله بکنن، هر کدوم از اونها میتونن بین 2 بمب GBU-57 که برای نابود کردن نتنز و فوردو به خصوص کاربرد دارن، یا تا 16 بمب های کوچک 900 کیلوگرمی GBU-31 میتونن حمل بکنن که تعداد خیلی بیشتری از هدفهایی که با درجه استحکام کمتری هستند میتونن مورد حمله قرار بدن، یا اینکه همونطور که به محل استقرار نصرالله در بیروت حمله شد، از تعداد بیشتری بمب‌های 2000 پوندی یا 900 کیلوگرمی برای نفوذ کردن به یک هدف خیلی مستحکم استفاده بکنن و در کنارش هواپیمای F-35 برای حمله به پدافند هوایی مورد استفاده قرار بگیرن و از هواپیمای A-10 میتونن برای زیر نظر داشتن نیروهای نیابتی ایران در منطقه مثل در عراق یا در مقابله با قایق‌های تندرو ایران استفاده بشه. و همینطور نیروی هوایی اسرائیل میتونه از همون تاکتیک معروف خودش، یعنی استفاده از موشک‌های دوربرد بالستیک هواپرتاب استفاده بکنه و در این حال همزمان F-35 های اسرائیلی در همکاری تنگاتنگ با F-35 های ایرانی به شبکه‌های پدافند هوایی ایران، به رادارهای دوربرد ایران، به ویژه اون 11 رادار
افق نگر و همینطور سیستم‌های پدافند ایران حمله بکنن که بعد بتونن با هواپیمایی مثل F-16 و F-15 و همینطور بمب افکن‌های B2 و B1 و B52 بتونن تعداد بسیار زیادی از هدف‌ها رو مورد حمله قرار بدن. ایران خیلی فرق میکنه با کشورهای دیگه‌ای که تا حالا آمریکا و حتی اسرائیل درگیرون بودن. بسیار اهداف نظامی و استراتژیک در سطح این کشوری که 82 برابر اسرائیل مساحت داره گسترده هست و یک عملیات جنگی بسیار خاص و منحصر به فردی به نظر من همونطور که گفته میشه پس از جنگ جهانی دوم بی سابقه باید انجام بگیره. اگر واقعا بخواین که واقعا توان نظامی ایران رو به ویژه توان پاسخ دادن ایران رو بهش لطمه بزنن و اونو کاهش بدن. میدونیم که ایران پایگاه‌های موشکی بالستیکی داره که میتونه تعداد زیادی موشک‌های بالستیک رو همزمان به اسرائیل و پایگاه آمریکا در منطقه شلیک بکنه. به ویژه پایگاه‌های آمریکا در منطقه در برد کمتری قرار دارن و میشه انتظار داشت که دقت بیشتری این موشک‌ها داشته باشن و مقابله با اونها هم اگر تعداد زیاد باشه کار خیلی آسونی نیست. پس باید این حملات در همون ساعت‌های اول بتونه تاثیر خیلی زیادی بذاره که بتونه قدرت پاسخ ایران رو تا حد قابل توجهی کاهش بده. به خاطر همین هم هستش که به نظر من رئیس جمهور آمریکا در صدور دستور حمله باید بسیار تحقیق خواهد کرد، بسیار تفکر خواهد کرد تا ببینه واقعا ارزش داره که این عملیات رو به این شکل انجام بده و در مقابلش امکان پاسخ دادن ایران به تأسیسات نفتی منطقه و تو پایگاه آمریکا در منطقه رو هم در نظر داشته باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. همکارم سمیرا قرایی هم از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، سوالی که الان به خصوص بیننده های ما چپ و راست دارن از ما میپرسن این هستش که بالاخره جنگ خواهد شد یا مذاکره؟ سیگنال های متفاوتی در این چند روز گذشته به خصوص آمده. آرایش نظامی بسیار در منطقه بالا گرفته ولی در عین حال نشانه هایی هم وجود داره که شاید جمهوری اسلامی حاضر به مذاکره باشه. در واشنگتن چه میگن اونهایی که بیشتر میدونن در مورد احتمال مذاکره یا جنگ؟ فرداد، الان میدونیم از سمت جمهوری اسلامی که اینها آماده مذاکره غیر مستقیم هستن. دیپلماتیک نویسندش لورا روزن امروز گزارش رو منتشر کرده بود و میگفت در نامه‌ای که جمهوری اسلامی به ایالات متحده فرستاده ابراز علاقه کرده جمهوری اسلامی که بیاد مذاکره غیر مستقیم بکنه و مشخصا انجام مذاکره مستقیم رو رد کردند. منابع ایرانی، منابع نزدیک به جمهوری اسلامی به لورا روزن گفتند که اگر ایالات متحده پیشنهاد ما برای انجام مذاکره غیر مستقیم رو بپذیره، این مذاکرات 2 تا 3 هفته دیگه در کشور عمان آغاز خواهد شد که یک چارچوبی چیده بشه از آنچه که طرفین میخوان راجبش بحث بکنن و از اونجا میخوان این داستان رو ادامه بدن. این در حالیه که ما در این مدتی که گذشت از سمت ایالات متحده خب کلمه دایرکت نگوشیشن رو خیلی روشن میشنیدیم. یعنی هم خود آقای ترامپ از مذاکرات مستقیم صحبت میکرد، هم مدیر اطلاعات داخلیش به بحث مذاکرات مستقیم اشاره کرد در کنگره و خب این یک مقدار مسئله است که آکسیوس دیروز اومد نوشت که حالا آمریکا داره بحث مذاکره غیر مستقیم رو هم بهش جدی فکر میکنه. امروز من از شورای امنیت ملی ایالات متحده این رو جویا شدم که اگر مذاکرات بخواد غیر مستقیم باشه، آیا شما مسیری پیش روی خودتون میبینید؟ یک چشم اندازی وجود داره که بخواین از طریق مذاکرات غیر مستقیم پیش برید؟ که به ما جواب دادند که آقای ترامپ بسیار جدی هست در اینکه جمهوری اسلامی به بمب هسته‌ای دست پیدا نکنه و ما همچنان فشار وارد می‌کنیم که جمهوری اسلامی مستقیم مذاکره بکنه. این به این معناست که همچنان این تصمیم اینجا در کاخ سفید گرفته نشده که آیا مذاکرات مستقیم باشه یا غیر مستقیم و از قضا برخلاف چیزی که آکسیوس میگه همچنان دولت ترامپ مصره که داستان رو به شکل مستقیم بخواد پیش ببره. ما در رابطه با حماس دیدیم که ایالات متحده به شکل بی سابقه‌ای برای اولین بار با یک گروهی که تروریست مینامه نشستن صحبت کردن که ببینن سرنوشت غزه، سرنوشت گروگان‌ها چه خواهد شد. این دولت به نظر میرسه که بیشتر به دنبال اینه که بتونه مستقیم با کسی که مسئول و تصمیم گیر هست در جمهوری اسلامی، نه تخت روانچی، نه غریب آبادی، نه عراقچی، یعنی با علی خامنه‌ای بتونن بشینن صحبت بکنن. این رو ما در صحبت‌های استیو ویتکوف با
تاکر کارلسون هم شنیدیم که دنبال مذاکره مستقیم هست، ابراز علاقه کرد که حتی بره تهران. پس دولت به دنبال این مذاکره مستقیم الان بر اساس جوابی که شورای امنیت ملی به ما داد همچنان دنبال این هستن که مذاکره مستقیم رو انجام بدن. اما بحث نظامی رو هم ما به کرات انجام میدیم، به این خاطر که دو تا سناریو کاملا متفاوت هستن پیش روی دولت ترامپ هست. یکی استفاده از گزینه نظامی است، دیگری بحث دیپلماسی و مذاکره است. هر دو رو به نظر میرسه که این دولت درش جدی هست، یعنی اگر که بخواد از گزینه نظامی استفاده بکنه به دنبال این هست که بتونه تمامی تجهیزات و ادوات رو اونجا داشته باشه که به محض اینکه تصمیم گرفته شد ازش استفاده بکنه. یعنی تهدیدی که صرفاً تهدید نیست و جنبه عملیاتی داره. در بحث مذاکره هم به هر حال گزارشایی بود که اینها همین الان هم دارن در عمان صحبت میکنن. این گزارش‌ها هرگز از سمت ایالات متحده تایید نشد، ولی میدونیم خواستای آمریکا بسیار روشنه، یعنی هم از سمت کاخ سفید، شورای امنیت ملی، وزارت خارجه خواستار رو شنیدیم بحث هسته‌ای به کل کنار بره، موشکی محدود بشه، نیابتی رو قطع بکنه. اگر در هر نوع صحبتی ایالات متحده رو به این خواستار برسونه قطعا ایالات متحده ازش استقبال خواهد کرد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون از کاخ سفید با ما. جای کمی لحظات پیش دونالد ترامپ به مقصد پایگاه هوایی مشترک اندروز که تصاویر زندش رو میدیدید کاخ سفید رو ترک کرد. آقای ترامپ عازم فلوریدا هست برای شرکت در یک تورنمنت گلف. در روز حساسی هم آقای ترامپ واشنگتن رو ترک میکنه که تعرفه‌های گسترده هم علیه کشورهای مختلف جهان وضع شده. ممنونم از همکارم سمیرا قرایی در کاخ سفید. در شرایطی که کاخ سفید با اعمال سیاست فشار حداکثری بر جمهوری اسلامی در حال بررسی گزینه‌های مذاکره یا حمله نظامی به تهران، طرحی دو حزبی در کنگره آمریکا تهیه شده که در صورت تصویب دولت آمریکا رو به حمایت حداکثری از مردم ایران در مقابل جمهوری اسلامی موظف می‌کنه. این طرح که از سوی جو ویلسون نماینده جمهوری‌خواه از کارولینای جنوبی و جیمی پانتا نماینده دموکرات از کالیفرنیا به کنگره ارائه شده، از دولت آمریکا می‌خواد برای حمایت از مخالفان حکومت ایران سیاستی منسجم و مؤثر در پیش بگیره. تامی تابرویل سناتور جمهوری‌خواه در پاسخ به سوال همکارم آرش علایی درباره چشمانداز سیاست فشار حداکثری دولت ترامپ از جمله این طرح و تحریم‌های بیشتر علیه جمهوری اسلامی گفت مطمئناً او هم از کمک به مردم ایران حمایت می‌کنه. من برای مردم ایران تحت حاکمیت این رژیم متاسفم. اونها خیلی رنج کشیدن. امیدوارم بتونیم کاری انجام بدیم. مطمئنم از کمک به مردم ایران که میخواهند از استبدادی که فعلا تحت اون قرار دارن خارج بشن حمایت میکنم. من فکر نمیکنم ما غذا و دارو رو تحریم کنیم. اگر کسی تحریم میشه یعنی کاری که رئیس جمهور ترامپ داره انجام میده در حمایت از مردم ایرانه. تحریم رژیمیه که حتی مردم خودش هم میکشه. منابع اونها از بین برده میشن. منابع درآمد اونها از طریق فروش نفت و گاز. بنابراین رئیس جمهور ترامپ برای اولین بار این کار را انجام داد. مطمئنم که او حواسش به همه چیز هست، اما من چیزی در مورد تحریم علیه خود مردم ایران نشنیدم. همکارم آرش علایی خودش هم از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش بیشتر به ما بگو در مورد این طرح دقیقاً حامیان اون به دنبال چه هستن؟ خب این طرح همونجور که شما گفتی توسط دو قانونگذار، یکی جمهوری‌خواه یکی دموکرات، در مجلس نمایندگان تهیه شده است. وبسایت تلویزیون ایران اینترنشنال میگوید که این طرح توسط دو اندیشکده، یکی نوفتی و اندیشکده دفاع از دموکراسی ها در واشنگتن دی سی حمایت شده است و اونها هم کمک کردند. میدونیم هر دو اندیشکده به شدت روی جمهوری اسلامی تمرکز دارن و اطلاعات بسیار زیادی دارن، مخصوصا در مورد اون روش هایی که جمهوری اسلامی برای نقض حقوق بشر یا برای اینکه بخواد به مردم ایران فشار بیاورد یا بخواد به اکتیویستایی که در خارج فشار بیاورند، این دو اندیشکده ازشون اطلاعات بیشتری دارن. خود آقای جو ویلسون هم نماینده است که به شدت مخالف جمهوری اسلامی است. در این زمینه صحبت‌ها و سخنرانی‌های زیادی کرده است، به طور مرتب با مخالفین جمهوری اسلامی ملاقات دارد و اطلاعات بسیار خوبی دارد. آقای جو ویلسون هم بی اطلاع نیست از این داستان. مسئله اصلی این است که الان چند تا چیز دستگیر من شد از صحبت‌هایی که امروز با جمهوری خواهان کردم. یکی از صحبت‌های آقای تابرویل. خب آقای تابرویل یک سناتوری است که بیشتر
منزجر است، خیلی منزجر است از درگیری‌های نظامی. فردی است که بیشتر معتقد است امریکا باید ایزوله باشد، امریکا باید جدا باشد از بقیه دنیا، امریکا نباید جاهای دیگر برود سراغ جنگ. و آقای تابرویل صحبت‌هایی که کرد به من نشان داد که ایشون فکر می‌کند فشارهایی که الان دولت ترامپ می‌آورد از لحاظ اقتصادی خوب است و حتی باید بیشتر هم بشود. در بخشی از سوالات هم ایشون گفتن که اگر یک رژیم مثل جمهوری اسلامی که به مردم خودش رحم نمی‌کنه میخواهند جلوش رو بگیرن، این از طریق بلاکید اتفاق میافتد، از طریق سد کنند راه اقتصادش رو، سد کنند راه درآمدش رو، جای اینکه بخوان اجازه بدن که میلیاردها دلار در بیارد و تو خزانه‌اش برسد و بخش گنده‌اش رو خرج کشتن و سرکوب مردم ایران بکند، باید جلوی کلش گرفته بشه. اون وقتی که مشکلات خیلیش حل خواهد شد. بخش دیگری که باز برای من جالب بود صحبت‌های تد کروز، سناتور مشهور از ایالت تگزاس. آقای تد کروز ما می‌دونیم ایشون به شدت مخالف جمهوری اسلامی هستن و بارها صحبت از تغییر رژیم کردن، حتی ابایی نداشتن صحبت از قدرت نظامی هم بکنن. اما امروز که من با ایشون صحبت کردم، ایشون لحنشون تا حدودی نمیتونم بگم فرق کرده بود، اما چیزی که به من گفت ایشون این است که اصلا این فشارهای اقتصادی اهرم‌های کافی هستند و ایشون گفت دولت ترامپ به نظر ایشون اینقدر گزینه‌های زیادی الان برای فشار آوردن به جمهوری اسلامی دارد که دیگه نیازی به اهرم نظامی نیست. و بخشایی از گفتگوی من با سناتور تد کروز گوش کنید. I support maximum pressure on Iran. من از اعمال فشار حداکثری بر ایران با استفاده از همه ابزارهایی که در اختیار داریم، چه اقتصادی و چه دیپلماتیک، حمایت می‌کنم. در دوره اول ریاست جمهوری، سیاست فشار حداکثری بسیار موفق بود. من مدام از رئیس جمهور خواستم که دوباره از همه ابزارهای موجود برای فشار حداکثری بر ایران استفاده کنه. آیت الله دشمن ماست. وقتی شعار مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل سر میده، من حرفش رو باور می‌کنم. به نظرم هر کاری که بتونیم برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای و در نهایت حمایت از تغییر رژیم در ایران انجام بدیم، امنیت ملی آمریکا رو تقویت میکنه. به نظرم ما راه‌های زیادی برای فشار آوردن داریم که نیازی به اقدام نظامی نداره و فشار اقتصادی و دیپلماتیک میتونه تأثیر عمیق و قدرتمندی داشته باشه. به هر حال فکر میکنم نیت آیت الله کاملا خصمانه است. اون یه دیکتاتور مذهبی و جنایتکاره که قصد نسل کشی داره. 2 بار سعی کرده رئیس جمهور ترامپ رو ترور کنه. به نظرم باید تهدیدش رو خیلی جدی بگیریم. و بخش بعدی هم که در این زمینه وجود دارد این است که فردا در زمان دولت بایدن شما می‌دیدید جمهوری خواهان به شدت شاکی بودن از سیاست‌های دولت بایدن در قبال جمهوری اسلامی. الان در دولت ترامپ می‌بینید بعضی از جمهوری خواهان در بخش‌های از سیاست خارجی یه مقدار اختلاف بعضی‌هاشون دارن، زوایایی دارن با دولت ترامپ. اما الان آقای ترامپ از وقتی اومده است اینقدر در حد عرض همین 2 ماه گزینه‌های مختلف گذاشته است روی میز، از فشارهای اقتصادی رفتن سراغ اون معافیت‌هایی که برای خرید نفت و گاز میدادن به عراق و ترکیه، از محدود کردن منابع مالی، منابع دلاری جمهوری اسلامی. ایشون انقدر گزینه‌های مختلف روی میز گذاشته است که حتی جمهوری خواهان بسیار دو آتشه‌ای مثل آقای تد کروز که حالا همیشه صحبت از درگیری نظامی کردن، به نظر میاد جمهوری خواهان خیلی راضی هستن الان از کاری که دولت ترامپ انجام میده در قبال ایران. گزینه‌هایی که الان داده است رو همشون تایید میکنن و به نظر میاد به شدت محکم پشت سر رئیس جمهور ترامپ ایستادند. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. کامران خانسارینیان نایب رئیس اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران نوفتی از استودیو ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای خانسارینیان ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چه هست دقیقاً این بسته که شما ازش حمایت میکنید؟ چه نکاتی داره که اون رو متفاوت میکنه با بسته‌های قبلی؟ فرداد خیلی خوشحالم که بار دیگر در خدمتتون باشم و بینندگانتون. لایحه‌ای که دیروز در کنگره امریکا ارائه شد، لایحه حمایت حداکثری، پروژه‌ای است که ما در نوفتی روش کار کردیم. همونطور که در گزارشتون اومده آقای علایی گفتن که با دوستامون در بنیاد دفاع از دموکراسی FTD هم با اونا همکاری کردیم و اینجا لازمه که از آقای ویلسون و پنتا تشکر بکنم برای اینکه اینا حاضر بودن نه فقط با حرف
حرف بلکه در عمل در کنار مردم ایران بایستند و کمک بکنن از خواسته های آزادیخواهانه‌شون در مبارزه با جمهوری اسلامی. شاید بگم مهمترین نکته این لایحه پیشنهاد شده این هستش که از حق مردم ایران برای تغییر رژیم و انتخاب نوع نظام بعد از جمهوری اسلامی به رسمیت میشناسه. مشخصا نوشته شده که حق مردم ایران هست که به یک آینده روشن‌تر، بهتر، دموکراتیک، پیشرفته و آزاد دست پیدا بکنن و کنگره از اون حمایت میکنه و برخلاف بعضی از قطعنامه‌ها و چیزایی که تو کنگره میبینیم که پشتش یک هدف ایدئولوژیک خاصی باشه یا یک چیز دیگر، این فقط از خواسته های مردم و مبارزه مردم حمایت میکنه و یه سری ابزار هم در اختیار ملت ایران قرار میده برای اینکه در مبارزهشون استفاده بکنن. فکر میکنم که یک قدم تاریخی بوده، قدم بسیار مهمی بوده و حمایت حد اکثری از مردم همراه با فشار حد اکثری بر رژیم یک ترکیبی است که به نظر ما میتونه رژیم رو تضعیف بکنه و مردم رو قوی تر بکنه و به خواسته هاشون و به پیروزی نهایی نزدیکتر بکنه. در یک شرایط ایدئال اگر به تصویب نهایی برسه، تصور شما از این کمک‌های مالی که میگید باید از افراد و نهادهایی که اپوزیسیون هستند رو به صورت مدنی و دموکراتیک خواستار برکناری جمهوری اسلامی هستند به چه شکلی خواهد بود؟ خب به عنوان مثال در این قانون یا در این لایحه صحبت از یک صندوق میشه و اون صندوق برای حمایت از مردم، حمایت از معترضین و کسایی که میخوان اعتصاب بکنن تحت نظارت خزانه‌داری امریکا باید اداره بشه. یه نکته مهم دیگر این هست که در این لایحه نه دنبال پول اضافه دولت امریکا هستیم، نه دنبال سربازای امریکا هستیم برای تغییر رژیم در ایران. اگر قرار پول خرج بشه، تا به حال خرج شده. دولت امریکا میلیون ها دلار سرمایه گذاری کرده برای رسوندن اینترنت آزاد و بدون فیلتر به ایران از طریق VPN و تکنولوژی های دیگر. در آینده هم اگر این قانون تصویب بشه، این لایحه به قانون تصویب بشه و اعمال بشه، اجرا بشه، خب پولی که در این لایحه پیشنهاد میشه که ازش استفاده بشه پول خود مردم ایرانه. پول بلوکه شده که میگن مال جمهوری اسلامی است اما در واقع مال مردم ایرانه. از اون پول باید استفاده بشه. اینجا دنبال پول مالیات دهنده امریکا و یا شهروندای این کشور نیستیم. این پول مال ایرانه و باید برای مردم ایران در مبارزهشون استفاده بشه. به گمانم به خصوص در دولت آقای ترامپ الان این نکته که بهش اشاره کردید نکته مهمی است، چون اونها خیلی به دنبال کاهش هزینه‌های اضافی به زعم دولت آقای ترامپ هستند. چقدر امیدوار هستید که دولت فعلی ایالات متحده حامی این طرح باشه؟ امیدوارم باشن. آقای ویلسون به هر حال یک عضو مشهور کنگره امریکا هستن و ارتباط خوبی با دولت دارن و همونطور که توی گزارشتون اومده سناتورهای دیگه هم هستند که به احتمال زیاد از این طرح در کاخ سنا حمایت خواهند کرد. الان مشغول این هستیم که این لایحه در سنا هم ارائه بشه و در خود دولت آقای ترامپ فکر میکنم کسایی باشن که واقع بینانه به قضیه نگاه میکنن و 45 سال 46 سال کارنامه جمهوری اسلامی رو دیده و متوجه شدن و میفهمن که جمهوری اسلامی امکان نداره دنبال صلح با امریکا باشه، امکان نداره بپذیره شرط و شروطی که آقای ترامپ برای مذاکره یا برای رسیدن به یک توافق دیگر گذاشته. متاسفانه هم کسایی میبینیم در دولت آقای ترامپ که اینجوری نمیبینن قضیه رو، واقع بینانه به قضیه نگاه میکنن. یک سری خیالایی دارند که شاید با همچین رژیم دیکتاتوری و خونخوار که نه فقط مردم ایران رو به قتل رسونده بلکه سربازای امریکایی، شهروندای امریکایی رو کشته در این نزدیک به یک نیم قرن. این کسایی که اینجوری فکر میکنم در اقلیت باشن در دولت امریکا و در دولت ترامپ و فکر میکنم آخر سر توافقی که دنبالش هستن بهش نخواهند رسید و باز مجبور میشن برگردن به فشار موفق، فشار حداکثری بر رژیم و این دفعه حمایت حداکثری از مردم هم اضافه بکنن. ممنونم از شما. کامران خانسارینیا، نایب رئیس اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران، نفتی از استودیو ما در واشنگتن.
رسانه‌ها در ایران از مرگ حسین علی نیری قاضی شهر و یکی از اعضای اصلی هیئت صدور احکام اعدام سال 67 خبر میدن. نیری در اوایل دهه 60 با حکم بنیانگذار جمهوری اسلامی به عضویت هیئت صدور احکام اعدام برای زندانیان سیاسی در اومد که بعد از اون هزاران زندانی سیاسی در زندان‌های ایران اعدام شدند. نیری تا سال 1401 مشاور عالی رئیس قوه قضاییه ایران بود. بر اساس بعضی گزارش‌ها نیری در مکانی که علی رایزنی و محمد مقیسه در 29 می ماه مورد سوء قصد قرار گرفتند و کشته شدن حضور داشت، ولی خبری در ارتباط با او منتشر نشده. همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. شاهد، اول در مورد سابقه و میراث حسین علی نیری در دستگاه قضایی جمهوری اسلامی بهمون بگو. فرداد، نیری مورد قابل توجه هست. جزو ملاهایی هست که به خاطر نزدیکی به در واقع آخوندهایی که حکومت رو به دست گرفتن بعد از انقلاب 57 خیلی زود وارد دستگاه قضایی شد و خیلی زود هم علیرغم سن پایینش پیشرفت کرد. سال 67 مرداد 67 که خمینی مشخصاً از نیری و اشراقی اسم آورد، اشراقی یه مرد غیر معمم بود که حقوق خونده بود، دادستان تهران بود، که از اعضای هیئت مرگ بود. نیری یک ملای 32 ساله بود که به تدریج پیشرفت کرده بود در دستگاه مرگ و شده بود قاضی شرع تهران، قاضی در واقع حاکم شهر. به عنوان حاکم شهر عضو هیئت مرگ شد. بعد از اتمام کار هیئت مرگ، عملاً بعد از اینکه کار کشتن زندانیان تمام شد، خمینی از کار اون و رئیسی که به هیئت مرگ اضافه شده بود علاوه بر پور محمدی خیلی راضی بود. اون در واقع 11 دی ماه 67 یک حکم صادر میکنه برای رئیسی و نیری، میگه که در سمنان و سیرجان و اسلام آباد و درود اونجا وضعیت دستگاه قضایی مناسب نیست، شل رفتار میکنن. این از اون مواردی بوده که آخوندهایی بر دار خمینی می اومدن از جای مختلف ایران و مثلا شکایت میکردن که مثلا دستگاه قضایی احیانا قانونی رفتار میکنه، به این معنا که همینجور مردم دم تیغ نمیده، میفرسته میگه برید جدی برخورد بکنید، اون شدت اسلامی رو نشون بدید. اونجا اینا از اون ماموریت برمیگردن، در واقع زمان خیلی کوتاهی میرن یه سری اعدام اونجا انجام میدن. 2 بهمن دوباره خمینی یه حکمی برای نیری و رئیسی صادر میکنه، میگه پرونده های راکت در دادگاه های انقلاب زیاده، برید بهش رسیدگی بکنید. نه فقط دادگاه انقلاب، دادگستری تهران به طور کلی، عمومی و انقلاب اون موقع جدا بودن، زیاده برید رسیدگی بکنید و حتی پرونده‌های قصاص رو سریع عمل بکنید، شیوهی که خمینی خیلی دوست داشت. 24 بهمن فقط 20 گذشته میگه که یه ملایی میاد به خمینی میگه در تنکابون اعمال خلاف عفت انجام میشه، ممکنه زنی روسری نداشته مثلا چنین چیزهایی. به نیری حکم میده، میگه برو اونجا و حکم خدا رو در واقع اجرا کن. در اردیبهشت 67 کروبی و حسن صانعی، کروبی اون موقع مهدی کروبی رئیس بنیاد شهید بود، صانعی هم رئیس بنیاد 15 خرداد بود، میگن که چون آقای نیری خیلی وارسته است، خیلی قاطع، خیلی خوب آدم میکشه، ایشون رو بیاید منصوب بکنید، از خمینی میخوان برای اینکه به پرونده غارتگران مردم و این پرونده های طاغوتی رسیدگی بکنه. نیری میره اونجا و اونجا هم به همین ترتیب رفتار میکنه، چنان رضایت خمینی رو جلب میکنه دوباره که در واقع 9 روز بعد 28 اردیبهشت سال 68 خمینی بهش میگه که به طور کلی برید دادگاه انقلاب، در حکمش هست، این عیناً هست، میگه خارج از قید و بندهای قانونی رسیدگی قاطع بکنید، یعنی قانون نیاز نیست، هر کس رو تشخیص دادید بکشید، هر کس رو خواستید براش حکمای سنگین ببرید یا به هر ترتیبی رفتار بکنید. بعد اینکه خمینی میره خب مزدش رو میگیره، در 33 سالگی در واقع بدون هیچ تجربه، این ملایی که فقط رفته حوزه آداب طهارت خونده، میشه معاون در واقع رئیس دیوان عالی کشور. چند سال؟ 24 سال. همزمان برای اینکه از سفره نعمت اسلام هم در واقع عقب نمونه، میشه عضو هیئت امنای بنیاد ستاد اجرایی خمینی، اونی که اموال مردم رو به عنوان ضد انقلاب و طاغوتی مصادره میکردن و در واقع غارت میکردن. بعد هم که از سال 92 تا 1400 هم شد رئیس در واقع دادگاه عالی قضات، به عنوان کسی که قراره در مورد قضاتی که خلاف قانون رفتار کردن رسیدگی بکنه، آدمی که در تمام دوران خدمتش تا قبل از اون عملاً وظیفه‌ش این بوده که خارج از قانون رفتار بکنه.
طبیعتا او صندوقچه اسرار هم هست دیگه. شاید اگر خیلی کوتاه بگید چقدر واقعا مرگش الان میتونه کار رو دشوار بکنه، به خصوص برای خانواده‌های دادخواه و کسانی که به دنبال کشف حقیقت‌های بیشتر درباره اعدام‌های 67 هستن. نکته بسیار مهم فرداد، بخوام خیلی کوتاه بگم، الان بسیاری از خانواده دادخواه خوشحالن از مرگ یک قاتل فرزندانشون، شماری هم ناراحتن از این که فرصت از دست رفت که این آدم مقابل دادگاهی، واقعا دادگاهی درست حسابی بیسته و کمک به کشف حقیقت پاسخگو بشه. این نگرانی وجود داره چون رئیسی مرده، نیری مرده، هنوز اشراقی و پور محمدی زنده هستن، ولی نمیدونیم اونها هم که سنشون اتفاقا از نیری بیشتره، مشخصا اشراقی سنش بیشتره، چقدر عمر میکنن. آیا این فرصت فراهم میشه که چون به هر حال اون چه که اتفاق افتاده بخشش مستنده، اما بخش بسیار مهمیش اونی هست که در واقع بیدادگاه‌های به اصطلاح مرگ چند دقیقه اتفاق افتاده، چه شکلی برخورد کردن، چرا اینجوری برخورد کردن، چه مقاماتی اینا رو تشویق و تقدیر کردن، چه شکلی این مکانیزم عمل کرد. این کارو سخت میکنه طبیعتاً و دادخواه امیدوارن که در عین ابراز خرسندی از اینکه یک کسی بالاخره که امکان کشتن بیشتر ازش گرفته شده با مرگش، امیدوارن که اشراقی پور محمدی زنده بمونن و در دادگاهی منصفانه پاسخگوی اعمالشون باشن و به این کشف حقیقت کمک بکنن. شاهد علوی در واشنگتن دی سی، ممنونم هستم. تعرفه‌های گسترده دولت دونالد ترامپ بر واردات آمریکا که دیروز چهارشنبه اعلام شد با تهدیدهای کشورهای دیگه برای اقدام متقابل مواجه شده و نگرانی‌ها از تشدید جنگ تجاری و اختلال در نظم جهانی بیش از پیش شده. چین قول مقابله با تعرفه‌های 54% رو داده و اتحادیه اروپا هم اعلام کرده به تعرفه 20% واکنش نشون خواهد داد. کره جنوبی، مکزیک و هند فعلا از اقدام فوری خودداری کردن و منتظرن تا با مذاکره امتیازاتی در برابر تعرفه‌های هدفمند که قرار از هفته بعد اعمال بشن به دست بیارن. بازارهای جهانی متلاطم شده و رهبران جهان از جمله صدراعظم آلمان هشدار دادن که این تصمیمات اشتباهن و به تجارت جهانی ضربه میزنه. اردوان روزبه خبرنگارمون از مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. اردوان، همین الان هم دارم میبینم بسیاری از بازارها از شرق آسیا گرفته تا خود ایالات متحده واکنش مثبتی نداشتن. تقریبا هیچ کشور و قلمرویی در جهان نیستش که از حداقل 10% تعرفه در امان بوده باشه در طرح جدید آقای ترامپ. یعنی در واقع دیروز بعد از ساعت 2 آقای ترامپ موضوع تعرفه‌ها رو مطرح کرد. همه بر این باور بودن اصل زلزله امروز صبح شروع میشه و درست مؤسسه معتبری مثل نیوزمکس آغاز کار بورس رو اعلام کرد. خودش شرکتی بود که 19% ارزش سهامش کاهش پیدا کرد و فقط این بلا دامنگیر نیوزمکس نبود. نایکی، آمازون، اپل، شرکت‌های حتی مثل هارلی دیویدسون و خیلی های دیگه با یک افت شدید روبرو بودن. به همین دلیل بورس نسدق در 57% یکباره کاهش رو نشون دادن و S&P هم حدود 3.7% رو نشون داد. بازارهای آمریکا در عمل با یک تلاطم بسیار گسترده روبرو شدن. اما این فقط محدود به بازارهای آمریکا نبود. بورس شرق آسیا هم مثل همین اتفاق منفجر شد و در عمل شرایط به نحوی قرار گرفت که حالا دولت‌ها باید وضعیت خودشون رو روشن کنن چطور میخوان باش کنار بیان. سخنگوی کاخ سفید گفته اینها نهاییه و قابل تغییر نیستش، اما از بازار خواسته که کنترل کنن خودشونو و در واقع اعتماد کنن به کاری که ترامپ داره میکنه. جیدی ونس هم تاکید کرده به این که منتظر باشن، صبور باشن ببینن چی میشه. اما مهمترین نکته این هستش که چطور میشه صبور بود در بازاری که کوچکترین تغییری میتونه یک تلاطم بزرگ رو درست بکنه. در ایالات متحده آمریکایی که الان هر تولیدی در این کشور در حال حاضر 5 برابر گرانتر تمام خواهد شد از اون چیزی که در چین تولید میشه و در عمل شرایط موجود به شکلی پیش خواهد رفتش که آمریکایی‌ها باید سازوکار تازه‌ای رو پیش بگیرن. همچنین اروپایی‌ها. بریتانیا اعلام کرده 400 در لیست 400 صفحه‌ای رو داره برای اعمال تحریم هاش، در واقع تعرفه هاش، و همچنین کشورهای اروپایی دارن تلاش میکنن که راهکاری رو برای اقدام متقابل پیدا کنن. ژاپنیا میگن سرمایه‌گذاریشون رو بیشتر خواهند کرد. مکزیکیا دارن میگن ما 84% تولیداتمون مطابق تعرفه هستش که میشه ازش معاف بشیم. اما به نظر میاد این تلاطم بازار آمریکا رو تحت تاثیر قرار بده، همونجوری که بازار اروپا و بازار جهان رو تحت
تاثیر قرار داده. ممنونم از تو. اردوان روزبه، همکارم از مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت هم به ما پیوسته. آقای معماریان، همین الان هم همونطور که در ابتدای گزارش اشاره کردم بازارهای زیادی واکنش منفی نشون دادن، از جمله S&P 500 بالای 4%، نزدک بالای 5%، بازارهای آسیایی هم همینطور و تازه حالا به نظر میرسه که پس لرزه های این تعرفه ها بیشتر و بیشتر هم احساس خواهد شد. این به نظر نمیاد که یک تعرفه و یک مالیات و یک گمرک محدود باشه. به نظر میرسه که تاثیرش بسیار فراتر خواهد بود، نه فقط در ایالات متحده، در سراسر دنیا. کاملا همینطور هست. فراتر از یک تعرفه معمولی هست، بسیار فراتر از انتظار کارشناسا بود. انتظارش میرفتش که ترامپ تعرفه ها رو اعلام بکنه، ولی در طی همین ساعت‌های گذشته از بزرگترین قمار سیاسی آقای ترامپ یاد میشه. این تعرفه ها گفته میشه که از 1930 به بعد، از جنگ جهانی دوم به بعد، در طی 7 سال گذشته چنین تعرفه هایی گذاشته نشده و برای نظم اقتصاد جهانی که خود ایالات متحده بنیان گذارش بوده در واقع صدمات بسیار زیادی خواهد داشت. این تعرفه ها رو آقای ترامپ ادعا میکنه که برای این گذاشته که تجارت منصفانه تری رو به بقیه دنیا رو داشته باشه و اینکه بتونه که شغل بیشتر در ایالات متحده ایجاد بکنه، در حالی که عمده کارشناسان نظرشون هستش که این تعرفه ها باعث خواهد شد که قیمت کالاهایی که مصرف کنندگان آمریکایی میخرن در آمریکا افزایش پیدا بکنه و در دراز مدت در طی چند ماه آینده مردم خرید کمتری بکنن و این باعث این بشه که تجارت ها، بیزنس ها به هر حال با فروش بیشتر کمتری داشته باشن و باعث رکود اقتصادی بشه و رکود اقتصادی در آمریکا یعنی رکود اقتصادی در آمریکا، در آسیا و ما با یک رکود اقتصادی جهانی مواجه خواهیم بود. بنابراین در مجموع کسی این باور رو نداره که الان که این تعرفه ها ایجاد شده مثلا کارخانه‌های مختلف فردا بگن که باشه ما بالا میشیم میایم آمریکا محصولاتمون رو میسازیم، چون که حتی اگر این کارم بکنن که اصلا غیر منطقی هست و غیر عملی هست، گفته میشه که حداقل 10 سال 15 سال طول میکشه. بنابراین ما با یک دوره بسیار عجیب غریب مواجه هستیم که همونطور که شما اشاره کردین مکرون مثلا میگه این تصمیم بیرحمانه و بدون بنیانی هست. صدر اعظم آلمان، نخست وزیر کانادا و بقیه مسئولینی که به هر حال بقیه رهبران جهانی نسبت بهش واکنش میدن بخاطر تبعاتی که خواهد داشت قطعا. آقای معماری، همین الان در گوشه سمت چپ تصویر داریم شاخص میانگین صنعتی داو جونز رو می‌بینیم که همونطور که اشاره کردم بالای 3.5% از دیروز تا الان کاهش پیدا کرده. این فقط یک عدد در حال کاهش نیست، یعنی صندوق‌های بازنشستگی، یعنی بسیاری از سرمایه‌هایی که بعضی از اونها رای دهندگان با آقای ترامپ هستند. چقدر فکر می‌کنید که این میتونه هزینه سیاسی داشته باشه هم برای آقای ترامپ و هم برای حزب جمهوری‌خواه؟ مردم عمدهشون بالای 80% مردم به آقای ترامپ رای دادن برای اینکه ایشون مسائل اقتصادی و معیشتی رو برطرف کنه. مسئله دوم مسئله تورم بودش، مسئله تعرفه ها رو ردیف 8 و 9 بوده. حدود 60% مردم آمریکا با موضوع تعرفه ها مخالف هستن، به خصوص مخالف هستن با تعرفه روی متحدان آمریکا مثل کانادا و اتحادیه اروپا. بنابراین آقای ترامپ در یک وضعیت بسیار سختی خواهد بود اگر که این تعرفه ها که قطعا این کار اتفاق خواهد افتاد در طی هفته‌های آینده تاثیرش روی اقتصاد مردم بذاره. همونطور که شما گفتین بحث بازار بورس، بازار سهام، وقتی که مردم میگن شاخصش پایین اومده بالا رفته، از این جهت مهم است که بسیاری از مردم اون پولی که برای بازنشستگی ذخیره میکنن در بازار بورس سرمایه گذاری شده و پایین اومدن اون در واقع باعث میشه که این افراد پول کمتری رو به عنوان بازنشستگی بگیرن. و من در طی روزهای گذشته با افرادی صحبت کردم که گفتن که مثلا اون پولی که من در صندوق بازنشستگی دارم 20% کاهش پیدا کرده. افرادی که 65 سالشون، 70 سالشون، 75 سالشون و به هر حال بالا رفتن و پایین رفتن این سهام بازار بورس میتونه تاثیر بسیار قطعی و جدی رو زندگیشون بذاره. بنابراین همونطور که شما گفتیم بسیاری از مردم در واقع که با آقای ترامپ رای دادن میتونن که متاثر بشن از تاثیرات بسیار منفی این سیاست اقتصادی که ایشون مطرح کرده. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ما. و ممنونم از شما که برنامه 24 امشب رو همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر در یوتیوب میتونید دوباره ببینید.